این قسمت مخصوص آقایون هست اما با نکاتی جالب برای خانم ها. از این شباهت هم تعجب میکنیم. بریم سراغ پروستات ببینیم چی هست، چی کار میکنه و چی میشه که خراب میشه یا سرطانی میشه، یا اگر خراب شد علائمش چیه، داشتن یا نداشتن رابطه جنسی چه اثری روی این مورد داره، اثر مشابهش در خانم ها چیه و همه اینا در این قسمت. نفس داشتید؟ درود به همگی. فرشید جلیان هستم و اینجا کلاس 101 برای داشتن تنی سالم. قبل از اینکه بریم سراغ داستان پروستات چند نکته کوچیک بیارم. خب من تخصصی در زمینه پروستات ندارم. هرچی یاد گرفتم رو ساده با شما به اشتراک میذارم. منابع هم در توضیحات خواهند بود. خودتون میتونید تحقیق بیشتری بکنید. این یک. دو، توی پلتفرم های دیگه هم هستم مثل اینستاگرام، ولی توصیه میکنم کانال تلگرام رو برای آخرین اخبار و ارتباط گرفتن دنبال بکنید. و نکته آخر، کانال دوم من در یوتیوب هم یه سری بهش بزنید. بیشتر از اشتباهات خودم میگم که شما انجام ندید، رشد فردیه و همینطور روابط سالمتر. دوست داشتید اونجا هم سابسکرایب بکنید. در آخر اینجا اونجا هر جا شد با کامنت، لایک و به اشتراک گذاری و از این جور قرتی بازی‌ها حمایت کنید. یه حسی بهم میگه این قسمت اصلا جدی نخواهد بود. حالا بریم سراغ موضوع اصلی. خب اول از همه ببینیم پروستات چی هست. شاید بدونید ولی خب بالاخره یه پسر بچه 14 ساله یه گوشه دنیا هست که نمیدونه. اینه که یه کوچولو تأمل بکنید. پروستات رو به زبون ساده یک سراحی ببینید در مسیر مجرای ادرار. اگر خوششانس باشید اندازه یه گردوه، اگر بدشانس باشید احتمالاً شده اندازه یه سیب که جالب نیست. این قده فقط تو بدن مردها وجود داره و میدونیم که اول خدا مرد رو آفرید، بعد برای زن که نسخه 2.0 بود و بهتر دیگه نیازی به این قطعه نبود. غالباً شوخی میکنم. علت برمیگرده به کاربرد این قده که دو مورد مهمش رو اینجا میارم. علاوه بافتی باید بدونیم که تقریبا 30-40% این قده عضله است. مهمه و میرسیم که چرا مهمه. بقیه‌اش هم قده‌ای هست که مایع ترشح میکنه. اینم میرسیم چرا. بریم سراغ کارش. کار اول حکم مأمور راهنمای رانندگی رو داره در سر یک سراحی. سراحی که یه خروجی داره قاعدتاً اما 2 تا ورودی داره. خروجیش که مسیرش مشخصه، فکر نمی‌کنم لازم باشه اشاره‌ای بهش بکنم، اما ورودی میتونه یک ادرار باشه یا اسپرم باشه و غالباً هر دوی اینها نباید همزمان رخ بده. پس یه مأمور رو اینجا کار گذاشتن که اسپرم رو مثلا میگه اسپرم برو ادرار نرو، ادرار برو اسپرم نرو، همچین چیزی. میبینید که غالباً برای خانم ها کاربردی نداره. علمی بخوام بگم همون عضلات موجود در این غده منقبض میشن و مجرای ادرار رو میبندن، جلوی دفع ادرار رو میگیرن تا از اون طرف اسپرم بره. این عضله مثل هر عضله دیگه‌ای در بدن باید قوی بمونه وگرنه نمیتونه جلوی دفع ادرار رو بگیره. اما خاصیت بعدیش خیلی باحال‌تر از این هم هست که با یه مثال باحال‌تر براتون توضیح میدم. خب میدونیم اسپرم آدمیزاد دست و پا نداره که، فقط شنا بلده. محیط واژن زن این امکان رو فراهم میکنه براش که شنا بکنه. اما از بیضه ها تا واژن کلی راهه. این بدبخت‌ها چجوری باید برسن؟ اینجا میرسیم به کاربرد دوم پروستات. یه پارک آبی رو تصور بکنید. پایین استخر هست، میشه شنا کرد، ولی از بالا سرسره هست، آب در جریان تو این سرسره که لیزش بکنه و بتونید لیز بخورید. اون آبی که از بالا ول میکنن تو سرسره واجبه وگرنه خب کمرتون سرخ میشه، گیر میکنید، اصلا لذت بخش نخواهد بود. از پارک آبی بیایم بیرون و برگردیم به آناتومی بدن. استخر حکم واژن رو داره، سرسره حکم مجرای ادرار و آبی که از بالا ریخته میشه توی سرسره حکم آب منی رو داره که توسط غده پروستات تولید میشه. اگر تولیدش مختل شه اول از همه انزال مرد همراه با درد میشه. دوم اسپرم ها کباب میشن تو مسیر طفلیا، به عبارتی از بین میرن. اینه که پروستات مرد نقش حیاتی هم در باروری مردان داره هم در سلامتشون. اگر سبک زندگی سالمی نداشته باشید غالباً این غده کارش مختل میشه و مشکلات عجیب و غریب و مفصل زیادی براتون به وجود میاد که حالا در ادامه بهش میرسیم. اگر تا اینجا براتون مفید بود یه لطفی به من بکنید و این دکمه سابسکرایب رو که یه جاهای این پایین هست بزنید. کلی قسمت توی کانال هست که میتونید استفاده بکنید و کلی قسمت هم تو تنوره که در آینده میرسه دستتون. حالا که فهمیدیم چیه و چی کار میکنه بریم ببینیم که چرا بزرگ میشه. البته اگر هنوز تو پارک آبی نیستید برگردید اینجا. حالا با بالا رفتن سن مخصوصا بعد از 40 سالگی ممکنه پروستات شروع به
بزرگ شدن بکنه. بهش میگن BPH یا بزرگ شدن خوشخیم پروستات. خطرناک نیست ولی خب میتونه دردسرساز باشه. علت اصلی چیه؟ تغییرات هورمونی و سبک زندگی بد. تحرک نداشتن، تغذیه ناسالم و در کل سبک زندگی ناسالم. بر سر ریشش اما یک مقدار بین علما اختلاف هست که حالا میرسیم هر دوشو براتون میارم. اما قبلش علائمش رو بگم. تکرر ادرار به خصوص در شب، احساس فوریت در ادرار کردن، مشکل در شروع ادرار، جریان ضعیف یا چک کردنش بعد از اتمام کار، احساس عدم تخلیه کامل مثانه و وقتی مشکل حادتر باشه درد در لگن هم حس میشه، حتی همینطور زیر شکم. از طرفی گفتم که چون ترشح منی کم میشه، همون آب روی سرسره انزال با درد و سوزش همراه میشه. به غیر از التهاب به خاطر سبک زندگی غلط میتونه مشکل از یه عفونت هم باشه که در این حالت دفع ادرار همراه میشه با سوزش و خیلی از علائمی که گفته شد مثل تکرر ادرار و همینطور گاهی تب و لرز. خطر این مشکل با داشتن رابطه جنسی محافظت نشده خیلی بیشتر میشه، چرا که باکتری ها میتونن از طریق مجرای ادرار بالا اومده و در پروستات جا خوش بکنن. التهاب پروستات صرفاً بزرگ شدن بافتش هست. دردسرهایی داره ولی کشنده نیست. عموماً نیازی به جراحی هم نداره و با رعایت کردن مواردی که میرسیم بهش میشه بهترش کرد. اما سرطان پروستات داستان دیگه ایه. در این حالت سلول ها شروع به رشد بیش از حد میکنن توی یه تیکه از پروستات. میتونه خطرناک باشه. متاسفانه این سرطان یکی از رایج‌ترین ها برای مردان هست. از هر 8 نفر 1 نفر دچار این مشکل میشه. در این حالت سلول ها دیگه بدون هیچ کنترلی به رشد خودشون همینطوری هی ادامه میدن و از یه جایی به بعد ممکنه خون هم در ادرار وجود داشته باشه. سابقه خانوادگی خیلی نقش داره. اگر اطرافتون هست مرتب آزمایش و سونوگرافی بدید که اگر مشکلی بود زودتر بهش پی ببرید. بریم سراغ علت. سرطان به کنار، عفونت هم به کنار که اشاره کردم درمان داره، مشکلی نداره. ولی التهاب داستان اصلی که چند تا علت داره. علت اولش میگن که خب با بالا رفتن سن تستوسترون و مخصوصا DHT اون باعث این مشکل میشه. بیراه نیست ولی کامل هم نیست. DHT میتونه باعث این مشکل بشه ولی نه به خاطر اینکه تستوسترون شما با افزایش سن بیشتر و بیشتر میشه که میدونیم این اتفاق نمیفته. اوج تستوسترون حتی فرم DHT اون تو سن 18 سالگیه، بیشتر از هر موقع دیگه‌ای تو این سن. ولی دردسر ایجاد نمیکنه. چرای این موضوع جواب مشکله که چرا تو سن 18 سالگی که اینقدر زیاده دردسر ایجاد نمیکنه، اما با بالا رفتن سن که همینطوری هی کم و کمتر میشه دردسر ایجاد میکنه. متاسفانه این چرایی نیست که خیلی از شرکت‌های داروسازی دنبالش رفته باشن. خیلی ظاهراً سودی نداره براشون. الان اما میدونیم که داروهای شیمیایی میاد این DHT رو به شدت پایین میاره و ثابت شده که تا 23% هم سایز پروستات رو کم میکنه. بله، تخلیه ادرار راحت‌تر میشه، اما خب باعث مشکلاتی میشه، مثلا شل شدن سینه ها، نداشتن میل جنسی یا حتی افزایش خطر سرطان پروستات. به غیر از اینا خطری نداره. اما اگر بریم سراغ این که چرا DHT که کمتر از قبل شده با افزایش سن اینقدر تو بدن مشکل درست میکنه، داستان فرق میکنه. اینجا جذب این هورمون به مشکل میخوره، همونطوری ول تو بدن میمونه و باعث مشکلاتی به این دست میشه. چطور میشه جذبش رو بهتر کرد؟ کار اولی که میشه کرد مصرف ماده‌ای هست به اسم لایکوپین. این ماده تو هندونه پیدا میشه، تو هویج هست، تو گریپ فروت هست، ولی از همه اینا بیشتر با اختلاف زیادی تو گوجه است. جالب این که برای جذب این ماده که محلول در چربی هست، مصرف گوجه پخته به همراه روغن سالمی مثل روغن زیتون فوق‌العاده اثر مثبتی داره. تیپیکال غذای ایتالیایی. قاعدتاً نرید سمت سس و رب‌هایی که آماده‌اند پر از شکر. برید سراغ محصولی که ازش مطمئنید چیز اضافه‌ای نداره یا خودتون درست بکنید. در راستای همین کنترل بهتر DHT 2 مورد دیگه هم هست. اولیش ماده‌ای هست به اسم رزوراتول که مکملش هست توی بازار، ولی خب تو منابع غذایی مثل شراب قرمز هم پیدا میشه. حالا میدونم خیلیاتون ذوق کردید، ولی الکل چیز خوبی نیست. حالا تو پسته، انگور، بلوبری و بادام زمینی هم هست.
مورد بعدی که میشه گفت از همه اینا مهمتره، ولی خب اون تیکه خودش رو میخواد. مورد بعدی که خیلی اهمیت داره زینک. میزان زینک در این غده تقریباً 5 برابر میزان زینک در خون هست. به شدت کاربرد داره تو این غده. ثابت شده که میزان زینک در افرادی که دچار سرطان پروستات هستن کمتر از نصف هست نسبت به اون افرادی که پروستات نرمالی دارن. زینک باعث کنترل بهتر DHT در خون میشه. برای تولید طبیعی تستوسترون بهش نیاز هست. اینه که شاید یکی از مهمترین مواردی باشه که یک مرد در آخر بهش نیاز داره. بیشتر از هر چیز دیگه ای تو صدف هست. گوشت قرمز، مرغ، تخم کتان و غیره که حالا لیست میکنم. شاید تغذیه‌تون بد نباشه اما بازم زینک کم داشته باشید. علت جالبی داره. میدونیم اسید معده نقش مهمی در تجزیه مواد مختلف داره و برخی منابع غذایی به شدت سرسخت هستند. اگر معده به اندازه کافی اسیدی نباشه، درصد جذبشون در آخر کمتر میشه. آمینو اسیدها اینطوری هستند و همینطور زینک. با افزایش سن متاسفانه اسید معده ضعیف میشه. اینه که زینک در آخر جذب بدن نمیشه. حرکتی قشنگی که میتونید بکنید اینه که معده رو تا جای ممکن قوی نگه دارید. یه سری مواد غذایی اسید معده رو مثلا ضعیف میکنن، مثل لبنیات که میدونیم بده، اما یه سری دیگه هم جدای از این مشکل جذب زینک رو خراب میکنن، مثل الکل. در مورد معده کلی قسمت هست، لینک میذارم توی توضیحات، حتما اونا رو هم چک بکنید اگر که ندیدید. چند نکته تغذیه‌ای. هر کاری که باعث کاهش التهاب بشه در بدن در آخر برای پروستات هم خوبه. نمونهش فاستینگ. یه پلیلیست کامل در موردش هست. 0 تا 100 روزه متناوب. ببینید، یاد بگیرید، اعمال بکنید. خیلی چیز راحتیه. سبزیجات، منابع غذایی پر از فیبر، ماهی‌های چرب مثل همیشه عالی هستن. چی نخوریم؟ شیر اولین و بدترین مورد هست و میشه گفت در کل لبنیات. ولی هرچه اثر هورمون‌های رشد درش بیشتر باشه، در آخر ضررش بیشتره. سعی کنید از همون شیر شروع کنید به حذف کردن و حتی تا پنیر هم پیش برید بسته به نیازتون. روغن‌های گیاهی مثل روغن سویا، ذرت و غیره که التهاب زیاد ایجاد میکنن، همون التهاب رو در پروستات هم ایجاد میکنن. شکر هم قاعدتاً در لیست بدها قرار میگیره. بذارید کنار، حذفش خیرهای زیادی براتون داره. مورد بعد هم سویا هست. خودش، شیرش، روغنش همگی خطر التهاب پروستات رو بیشتر میکنن. مواد التهاب زا میشه گفت همیشه بد هستن، مثل آرد سفید. نونهای سفید رو جایگزین کنید با غلات کامل. همینطور پاستای ساده رو با پاستای غلات کامل جایگزین بکنید. برنج سفید هم همینطور، سبوسدارش بهتره. یه قسمت جالب هم در مورد برنج هست که ببینید برای انتخاب سالم‌تر بهتون کمک میکنه. التهاب رو اینجوری بهش نگاه بکنید. اگر ماده غذایی که میخورید بهتون نفخ شدیدی میده، احتمالاً داره التهاب ایجاد میکنه و این التهاب اثرش رو در قسمت‌های مختلف بدن مثل پروستات هم در بلند مدت میذاره. یا یه مثال دیگه، اگر بعد از خوردن یک ماده غذایی تنفستون دچار اختلال شد، بینیتون کمی کیپ شد یا خروپفتون بیشتر شد، این هم نشونه التهاب مزمن در بدن هست. اون ماده غذایی رو کم کنید یا کنار بذارید. تغذیه و اینا رو فعلا بذاریم کنار، بریم سراغ نقش رابطه جنسی در این مشکل و همینطور مشکل مشابه در خانم‌ها. جالب بدونید فعالیت جنسی منظم میتونه حدود 20% خطر التهاب و همینطور سرطان پروستات در مردان رو کاهش بده. فعالیت جنسی منظم رو هم بیشتر از 21 بار در ماه تعریف کردن توی دانشگاه هاروارد. چرا این اتفاق میفته؟ اشاره شد که کار پروستات ایجاد مایع منی هست و زمانی که فرد تحریک میشه، این غده هم درگیر و مشغول به کار میشه. زمانی که انزالی صورت نگیره، مشکلی به اسم احتقان پروستات به وجود میاد. یعنی مایعات منی جمع میشن و فشار میارن به غده. علائم مثل درد مبهم در لگن یا سنگینی زیر شکم ممکنه که ظاهر بشه. زمانی که فرد تحریک بشه و ارضا نشه. پرانتز باز کنم. این مسئله‌ای هست که مرتب در کانال آوات و محتوای در راستای آقایون بارها گفتم. اگر رابطه جنسی ندارید، مجرد هستید، انرژیتون رو نذارید بره به این سمت. براتون دردسرهای زیادی درست میکنه. اینم نمونه
فیزیکیش که اینجا میبینید. برای خانم ها هم این مشکل وجود داره. تحریک جنسی زیاد بدون ارگازم برای خانم ها مشکلی رو به وجود میاره به اسم سندروم احتقان لگنی یا انگلیسیش pelvic congestion syndrome، چه در بدن مرد چه در بدن زن. وقتی فرایند تحریک شدن رخ میده انگار که یه چرخه‌ای شروع به اتفاق افتادن میفته. چرخه‌ای که جریان خون رو در دستگاه‌های تناسلی افزایش میده، اما اگر این چرخه کامل نشه، یعنی با ارگاسم همراه نشه، اون تخلیه فیزیولوژیکی کامل انجام نشه، مشکلاتی رو ایجاد میکنه. نمونهش برای خانم‌ها احساس سنگینی در ناحیه لگن، درد مبهم یا تیر کشیدن در زیر شکم، بیقراری یا حتی اختلال در خواب. پس اگر نمیتونید این چرخه رو کامل کنید، بهتره که شروعش هم نکنید. این موضوع هم برای من مقداری جالبه، مثل خیلی موارد دیگه. این رفتار میشه گفت برخلاف نظام طبیعت هست. این رفتار یعنی تحریک شدن و ارضا نشدن. و فکر میکنم مثل خیلی جاهای دیگه طبیعت ما رو تنبیه میکنه وقتی کاری که باید بکنیم رو نمی کنیم. چه کاری؟ بقای نسل انسان. اینم از قسمت فلسفیش. ولی خب در آخر این چرخه و رابطه جنسی سالم و کامل برای سلامت نه تنها روحی بلکه جسمی انسان هم واجبه. چه زن چه مرد. بازم براتون نکته دارم. چیزای مهمی که ممکنه به چشم نیاد اما نقش خیلی پررنگی دارن توی سلامت پروستات. اول از همه استرس مزمن. بله، استرس زیاد باعث بالا رفتن کورتیزول میشه که خودش میتونه توی بدن التهاب رو بالا ببره، از جمله توی پروستات. فرق نمیکنه. بعدیش خواب ناکافیه. اگر شبها درست و حسابی نمیخوابید، بدنتون به اندازه کافی تستوسترون تولید نمیکنه و این چرخه روی همه چی از میل جنسی تا التهاب پروستات بگیرید اثر منفی میذاره. ورزش سبک معجزه است. پیاده روی منظم یا حتی یوگا میتونه جریان خون در ناحیه لگن رو بهتر کنه و از التهاب جلوگیری کنه. یه تمرین دیگه هم هست به اسم کگل که برای تقویت عضلات کف لگن هست و تاثیر خیلی مثبتی روی عملکرد پروستات داره، مخصوصا اگر مشکل تخلیه ادرار دارید. یادتون باشه گفتم که 30-40% پروستات عضله است. با این تمرین میتونید تقویتش بکنید. تقویت این عضله برای مشکل نعوذ هم خوبه، برای رابطه جنسی اثر مثبتی داره و یه مدل سادهش رو میتونید همیشه و همه جا انجام بدید. فقط کافیه دستتون بیاد اون عضله کجاست و برای این کار هم در زمان ادرار کردن سعی کنید جلوش رو بگیرید، جلوی ادرار رو بگیرید. دقیقاً همون عضله‌ایه که درگیر میشه زیر لگن. پروستات رو هم درگیر میکنه که خوبه. مدام سعی کنید در زمانهای مختلف برای چند ثانیه نگهش دارید، ول کنید، صفر کنید، شل کنید. در مورد تست ها خیلی ها فقط به آزمایش خون PSA فکر میکنن، خوبه اما کافی نیست. یه چیز دیگه هم هست که خیلی کمک میکنه و اونم چیز ساده‌ای مثل سونوگرافیه. این تست میتونه سایز دقیق پروستات رو نشون بده و برای شما ذخیره بکنه. حتی بفهمید که تخلیه ادرار کامل انجام میشه یا نه. حتما به صورت دوره‌ای انجام بدید که خیلی بهتون کمک میکنه دستتون بیاد سایزتون در سایز پروستات در زمانهای مختلف چقدر تغییر کرده. خلاصه کنم، حالا که همه اینا رو کنار هم گذاشتم، از نقش تغذیه و خواب گرفته تا مکمل‌هایی مثل زینک، از ورزش، رابطه جنسی و همینطور آزمایشات مختلف، میتونید یه تصویر کاملتری از سلامت پروستات داشته باشید. یه نکته مهم باید برای خانم‌ها بیارم. اگر مردی توی زندگیتون هست، چه همسر، چه پدر، چه برادر، این اطلاعات رو بهش بدید. شما میتونید نقش مهمی توی آگاهی و پیگیری سلامت اونها داشته باشید. متاسفانه معمولا آقایون تا وقتی که اذیت نشن بهش توجهی نمی‌کنن و گاهی ممکنه دیر بشه. اما اگر همون اول ازش مراقبت بکنید، نه تنها جلوی دردسرهای جدی مثل سرطان یا احتقان گرفته میشه، میتونه خیلی کیفیت زندگیتون رو هم بالا ببره. جدی بگیرید که این قطعه تو بدنتون خراب نشه، شامل گارانتی نیست. یدکیش هم به این راحتی ها پیدا نمیشه، ولی با شما راه میاد اگر که شما باهاش راه بیایید. دیگه همین، هر جا هستین تنتون سالم باشه، دلتون شاد، از راهروی بیمارستان هم دور بمونید. تا بعد. ممکنه باشه تو این سایت های چینی در رابطه با این موضوع کلی قسمت در کانال هست. 2 تاشون رو اینجا میذارم روی تصویر، بقیه رو هم توی توضیحات میارم. حتما چک بکنید.